در بخش اول برنامه در خدمت دو مهمان گرامی هستیم. آقای اکبر کریمیان، تحلیلگر سیاسی، فعال سیاسی از لندن و آقای محمد رضا علی پیام یا همون حالوی خودمون، شاعر و طنزپرداز. ضمن عرض سلام به هر دو مهمان گرامی، ابتدا با آقای کریمیان آغاز خواهم کرد، مطلبی که به موضوع برنامه ما برمی‌گرده. شاید خیلی از شما بینندگان این سوال رو بکنید، آقا بهتر نیست که پزشکیم بیاد تا بلفرض مثلا جلیلی بیاد؟ آیا تغییر بهتر نخواهد شد؟ فضا بازتر نخواهد شد؟ سخنانی که مهمانان ما به اون خواهند پرداخت. ضمن عرض سلام مجدد خدمت شما آقای کریمیان، در خدمت شما هستیم و تحلیل شما رو خواهیم داشت از این کارناوال بزرگ شیطانی خامنه ضحاک. پیش از هر چیز درود میگم خدمت شما و بینندگان عزیزتون. بله، واقعا همینجور که شما فرمودید، ما در یک کشوری ملت اسیر هستن زیر دست یک حکومتی، یک جنایتکار تبهکار که واقعا با تمام روان پریشانیش و عقده های مختلفش داره حاکمیت میکنه و این ملت رو به خاک سیاه نشونده. ببینید، این بحث بین پزشکان و این آقای جلیلی چندان مهم نیست. ببینید، یک مسئله مهم هست که من برمیگردونم ملت عزیز رو به این نکته. سیاست خارجه، سیاست داخلی، برنامه ها یا سیاست های کلان کشور زیر نظر بیت رهبری و شخص آقای خامنه‌ای. ببینید، توجه کنید که در دیداری که پوتین، برای مثال عرض میکنم، پوتین با مخبر داشت در پیمان شانگهای، اونجا که با هم نشستن صحبت میکنن، پوتین یه نکته ای رو عنوان میکنه که این به نظر من کلید واژه ایست که ما باید به تمام این کسانی که حالا در توهم هستن که بین انتخاب بد و بدتر میتونن تغییری به وجود بیارن توجه کنن. به این نکته خواهش میکنن. ببینید، پوتین در اونجا در این دیدارش برمیگرده تو به خبرگزاری ها میگه و اینم پخش میشه در خبرگزاری های مختلف جهان، که پوتین میگه به در اون دیدارش میگه که من اطمینان میدم و اطمینان میبخشم، که صحبت اصلیش اینه که روابطی که بین روسیه و ایران برقراره از اینی که هست بهتر خواهد شد و پیوندها بسیار بیشتر میشه، بدون توجه به اینکه دولت آینده چه کسی باشه. ببینید، در عرف بین المللی مثلا اگه آقای مخبر صحبت میکرد، برمیگشت میگفتش که تغییر دولت در ایران رو سیاست های کلی ایران تاثیر نخواهد گذاشت، خب این میشد گفتش که یه کشوری هست داره با کشور دیگه مذاکره میکنه، عرض کنم خدمت شما، یه چیزی رو از نظر دیپلماتیک میگه. اما وقتی که پوتین به عنوان رهبر یا رئیس دولت روسیه با این صراحت میاد میگه که انتخابات در ایران هیچ تأثیری بر روی روابط ایران و روسیه اثر نمیذاره و هرچند که این روابط بهتر هم خواهد شد، من برمیگردونم بینندگان شما رو به خبری که تو ژانویه اومد که در واقع وزیر امور خارجه روسیه در یک مصاحبه خیلی مشخص و دقیق برگشت گفتش که روابطی که بین ایران و روسیه برقرار، مناسباتی که داره در یک مثلا قرارداد بین دو کشور یا دو دولت که منعقد میشه و با آقای چندین ساعت با رئیس جمهور سابق یا همین آقای رئیسی که کشته شد صحبت کردن، قراره که یک افزایش بی سابقه به وجود بیاد. جمله‌ای که استفاده میکنه comprehensive agreement، یعنی یه چیزی که واقعا غیر قابل پیش بینی هست داره صحبتش رو میکنه که به امضا برسه. در مجموع جناب هاری، من کوتاهش کنم تا دوست عزیزمون جناب علی پیام هم صحبتی اگه داشته باشه بکنه و من وارد مرحله دوم بشم. این هستش که تغییر دولت در ایران هیچ تأثیری بر روی سیاست‌های جمهوری اسلامی نخواهد گذاشت. همینجور که شما میدونید، اخبار امروز هم اومد که حزب الله یک حمله گسترده‌ای به اسرائیل کرد. حزب الله هرگز بدون هماهنگی با خامنه‌ای و جمهوری اسلامی دست به یک همچین کاری نمیزنه. یعنی ما در واقع در یک سراشیبی قرار گرفتیم که این، عرض کنم، دلغک‌هایی که در این سیرک دلغک به اصطلاح انتصاباتی شرکت کردند و برای نمایش و گول زدن مردم به میدون اومدن تا مشروعیتی برای نظام پیدا کنند در مناسبات بین‌المللی، هیچ تأثیری بر روی روند سیاست‌های کشور نخواهد داشت. من در خدمتتون هستم. خیلی متشکرم. آقای کریمیان همراه ما باشید.
خب سلام مجدد دارم خدمت شما آقای عالی پیام گرامی. خب صحبت آقای کریمیان رو شنیدیم، به ویژه مطلب پوتین به اعتقاد من بسیار مهمه، نکته کلیدی و میشه گفت آگاه کننده اگر کسی بخواد بفهمه. دوست دارم تحلیل شما رو هم در این شرایط آقای عالی پیام داشته باشم. خب زبانتون زبون مردمی تر و بیانتون هم شاید بالاخره روانتر و شیواتر باشه. بفرمایید. درود بر شما و بینندگانتون و عوامل پشت صحنه. ببینید، میگه که اگر تو یک بار من رو فریب دادی تو مقصری که منو فریب دادی، اگر برای بار دوم من فریب خوردم اون دفعه دیگه من مقصرم. خب چون یه دفعه تو فریبم دادی، من دیگه باید تو رو بشناسم دیگه، برای بار دوم دیگه تو مقصر نیستی، تو کارت فریب دادنه، من مقصرم. اگر برای بار سوم منو فریب دادی، من دیگه مقصر نیستم، من یک احمقم. شما تصور بکن 45 ساله یک سناریوی تکراری، واقعا هم تکراری. آقا به این رأی بدیم که این نیاد، به این رأی بدیم که این نیاد، یعنی دو تا رو میذارن مقابل هم، یکی دیو میشه یکی فرشته میشه. خب حالا بیایم بریم به فرشته رأی بدیم که دیوه نیاد. اینها با اساس سیستم حکومتی ایران انگار که ناآشنان. 45 ساله تو این مملکت شما دارید زندگی میکنید، نمیدونید که اصلا کار دست دولت نیست، سیاست دست دولت نیست، اقتصاد دست دولت نیست، روابط خارجی، نمیدونم مسائل داخلی، اینها دست دولت نیست. وقتی رهبر تا کوچکترین مسائل این مملکت دخالت میکنه، آقا تا بنزین رو ایشون دخالت میکنه، تا اینکه نمیدونم واکسن چی بیاد چی نیاد ایشون دخالت میکنه. دولت چی کار است دیگه تو این وسط؟ چه فرقی میکنه که چه دولتی باشه؟ بعدم خیلی جالبه، بعد که هر کدوم از این دولت‌ها به مشکل برمیخورن، این عناصر حزب الله میان میگن که چشمتون کور دندتون نر، میخواستیم به این رأی ندیم. همیشه ما این رو دیدیم تو دولت روحانی هم گفتن، تو رفسنجانی هم گفتن، تو خاتمی هم گفتن، احمدی نژاد هم گفتن، میخواستیم خب به این رأی ندین. آها این دفعه ما اصلا رأی نمیدیم. ببینیم شما چه پخی میخواییم بخورین. آقا من نمیدونم چند بار این سناریوی تکراری باید موجب فریب ما مردم بشه. خیلی عجیبه. بله متاسفانه میگم، حالا من بگم عجیبه چه بیانی بگم، دقیقا آقای استاد شکری اشاره به همین کرد، اون کسی که فردا میره رأی میده یا مبتلا به حماقت یا مبتلا به خیانت. نکته قابل تعمله صحبتی که آقای عالی پیام فرمودن. عزیزان بار بار ما تجربه کردیم، مخصوصا من میخوام به جامعه اهل سنت ایران بگم، جامعه‌ای که رأی اون همیشه اثرگذار بوده. اولا خدا رو شاکریم و افتخار میکنیم که بخش بزرگی از روحانیت ما، فعالان مذهبی ما، سیاسی ما به این آگاهی رسیدن که این انتخابات رو بایکوت کنن، تحریم بکنن. مولوی عبدالحمید شجاعانه تا این لحظه ایستاده و مشخص دست و پا زدن های وزارت اطلاعات، اطلاعات سپاه، عناصری رو وارد کردند و بالاخره کسانی رو که فریب خوردن یا به نوعی حالا خودشون میدونن، لفظی رو نمیخوام به کار ببرم، طبیعتا افرادی هم منافق در جامعه ما وجود داره در برخی از استانها یا ممکنه شهرستانها، حالا تحت لباس روحانیت یا جامعه اهل سنت بخوان خودشون رو مطرح کنن. اما نتیجه حتی همین رأی‌گیری هفته گذشته با تمام تحریف‌ها و ضریب سه رسیدن‌ها نشون داد که جامعه اهل سنت ایران کنار مردم ایران ایستاده، چه بسا پیشگامتر و جلوتر. به خاطر اینکه الان دیگه زمانیه که آقای آلو صحبت خوبی رو کردن، آقای عالی پیام، اینی که واقعا ما نباید خودمون رو تا این حد خار و خفیف و واقعا ذلیل بکنیم. جای تأمل داره، حالا صحبت خواهیم کرد. آقای کریمیان مطلبی رو موند که میخواستین توضیح بدید، حالا صحبت‌های آقای عالی پیام هم قابل تأمل هست، چون اگرچه ساده است اما صحبت عمومیه،
این داستان پزشکیان یکی دیو میشه یکی فرشته میشه، نمیدونم واقعا تا کی میخوایم ما تو این بازی قرار بگیریم. ببینید واقعا من نکته اصلیم از اینو مطرح کردم که این یک خبری بود که در واقع بسیار مهمه که دوستان تشخیص بدن که یک رئیس جمهور یک کشوری، رئیس دولتی میاد قبل از هر چیزی بگه که اصلا مهم نیست که ملت ایران، مردم ایران چه کسی رو انتخاب بکنن، روابط بهتر خواهد شد. این اینه که این یک عروسک خیمه‌کشاف بازی هست که میخواد بازی رو ادامه بده. اجازه بدید که این مسئله رو بازتر کنید. ببینید دوستان، آقای پزشکیان طبق تمام استانداردهای این استمرار طلب‌ها بهتر از آقای خاتمی نیست. آقای خاتمی دو دوره شد رئیس جمهور ایران با رأی بسیار سنگین. آقای خامنه‌ای در اون زمان انقدر قدرت نداشت، سپاه انقدر در عرصه‌های مختلف پنجه ننداخته بود، اینقدر در ایران مردم الان به این فقر و فلاکت‌های مختلف دچار نشده بودند. مجلس پنجم و ششم هم در اختیار اصلاح طلب‌ها یا به قول معروف استمرار طلب‌ها بودند. چه کردن؟ حتی یک قانون مطبوعات هم نتونستن پس کنن. آخر اون دوره آقای خاتمی نامه بلند بالایی می‌نویسه، نامه‌ای به نام آقا فردا، در اونجا میگه، ببینید این نکته خیلی همین اشاره‌ای هست به فرمایشات جناب عالی پیام که بعد از اینا میگن چشتون کوچه را این کار کردی. آقای خاتمی میاد اونجا میگه که وای بر مردمی که به دنبال قهرمان باشه یا در انتظار قهرمان باشه. در ایران خودش اعلام میکنه که رئیس جمهور فقط یک تدارکاتچی بیشتر نیست. اما بنده عرض میکنم که در ایران رئیس جمهور هر مقامی اینها آبدارچی بیت رهبری هستند. فقط میخوام بگم جنایت اینها پشت پرده چقدر مونده. در اون زمان آیت الله منتظری نامه مینویسه که دست اینها رو رو کنه. همین آقای روحانی و آقای خاتمی در اون شورای امنیت ملی یا هرچی اسمشون میخوام بذارن آقای منتظری رو به حصر خانگی محکوم. خب حالا شما اون جریان همه رو در نظر بگیرید، شرایط ایران رو در اون زمان من تا اونجا که تونستم تو این وقت کم براتون توصیف کردم. آیا این شرایطی که الان وجود داره بدتر و مصیبت بارتر از اون دوره نیست؟ آیا فکر میکنید پزشکیان از نظر اخلاق، از نظر حالا مسائل مختلف پیشینه که داره، پیشینه بسیار درخشان تر از خاتمی داره، هرچند همه اینا یکی هستن، ولی خودتون اینو بررسی کنید، بعد نگاه کنید ببینید که این حرفایی که دارن میزنن پشت سر هم الان جدیدن. ببینید دوره اول که شروع شد، این دوره مرحله اول و انتخابات، مردم با قدرت اومدن ایستادن و همینجور که همه دوستان به ویژه جناب عالی پیام تو اون پیام خیلی جدیدشون هم که فرستادن، بحث حتی 60% نیست، 40% نیست، اینا زیر 30% که اومدن بالا. الان نگاه کنید ببینید یه جریانی رو انداختن که آقا ما پیروز شدیم تو مرحله اول، تونستیم خامنه ای رو پس بزنیم، حالا بهتره بریم جلو. آقا چه اتفاقی افتاد؟ آقا تو مرحله اول تونستیم، عزیزان، هموطنان، خانوم ها، آقایون، تو مرحله اول ضرب شستی رو به این خامنه ای و به این رژیم واقعا تبهکار رسوندید. مرحله دوم باید با اراده قوی تر ضربه سنگین تری بزنید. ببینید با تحریم این سیک رژیم سقوط نمی کنه، اما با تضعیف مشروعیت خامنه ای عقب نشینی اونو بیشتر می کنیم و این در واقع دولت ها و حکومت های قدرتمند جهانی متوجه می شن که دارن روی یه اسب مرده شرط بندی می کنن. اون موقع بر می گردن و احتمال اینکه به مردم ایران رجوع کنن بیشتر خواهد بود. من فقط خواستم جناب این دو تا نکته آخرم عرض کنم خدمت بینندگان شما که متوجه باشن این خیمه شب بازی نباید ما رو گول بزنن و این افرادی که هر دقیقه اومدن بیرون و با یه دسیسه ای سعی میکنن مردم رو دوباره بکشونن به این بازی دلغک ها و این خیمه شب بازی. بله نکته جالبی بود، خیلی ممنون، همراه باشید با ما. آقای عالی پیام، اون چیزی که حالا خودتون صلاح میدید میتونید بگید، اما تا اونجا که تو ذهن منه این زمانی دیپلمات بودید و افغانستان بودید، یه مواردی هم در مورد اهل سنت تو برخی از کلیپاتون سالهای قبل گفتید. برخی از این افرادی که تو ستادهای پزشکیان اومدن، حالا ضمن این که دارن صحبت از فرشته بودن ایشون میکنن و صحبت از پاک دست بودن ایشون میکنن، صحبت از این میکنن که ایشون میخواد آزادی بیاره، بالاخره یک جنش
از آذربایجان ترک آذربایجان، یک جنش کرد مثلا کردستانه، و بعد قرار اهل سنت رو وزیر بکنن، قرار اهل سنت رو استاندار بکنه، قرار اهل سنت رو بالاخره در پست های بالای کشوری جا بده، اگه دستش هم برسه ممکنه رهبرم از اهل سنت بذاره. و اینا گفتن که بالاخره در تهران هم بهتون 10 تا 20 تا مسجد خواهند داد و آقای پزشکیان، و دیگه گل بلبل میشه برای شما اهل سنت. اگه این از دست بدید جلیلی میاد، جلیلی هم که کپی از داعش و طالبان و ایکس و ایگرگ و میزنه میکشه، و رفتارش هم هیستریکه دیگه. خنده‌هاشو ببینید که از الان مشخصه که یک بیمار کاملا روانپریش، کپی برداری شده از خود همین خامنه بیمار. آقای عالی پیام در خدمت شما، این بفرمایید. ببینید اون کسانی که اینها را حرفا رو میزنن، من تو قسمت اول صحبتام گفتم با سیستم حاکمیت ایران معلومه که آشنا نیستن. آقای یه سری چیزها از خط قرمز رهبریه. آقای پزشکیان میاد میگه که من جلوی بدرفتاری با بی‌حجابا رو میگیرم، اصلا انگار که نمیدونیم ما. آقا حجاب خط قرمز رهبریه، مخالفت با اهل سنت، محدود کردنشون خط قرمز رهبر، اصلا جز سیاست های راهبردی رهبریه، به قول جلیلی عمق راهبردیشه. آخه تو یه دولت، آقای پزشکیانی که زیر اون لایحه حجاب رو تو مجلس امضا کردی، امضات هست، تو چجوری میتونی جلوی خط قرمزای رهبر بایستی؟ اصلا خیلی خنده داره. من اجازه بدید که یه پاسخی بدم به کسانی که میگن خب آقا حالا رأی ندیم چی میشه؟ مگه حالا این همه رأی ندادیم مگه چی شد؟ این صحبت رو من زیاد میشنوم از این سری از تحلیلگرا یا تحلیلگر نماها. بگم چی بگم؟ آخه شما دیدید در طول این 45 سال هر کجا که ملت عقب نشستن، دولت، حالا نه به طور آشکار، دولت که میگیم یعنی مجموعه نظام حاکمیت، مجبور به تغییر تاکتیک شده. شما جنگ رو یادتون میاد اون روزای اول با چه قدرت و شدت و حدتی راه قدس از کربلا میگذره، ما ماهی دیگه نماز جمعه رو تو کربلا میخونیم، علم میکنیم. تو این جاده ها وقتی میرفتی نوشته بود مثلا تا همدان اینقدر، تا کرمانشاه اینقدر، تا کربلا اینقدر، یعنی به زودی ما این مسیر رو دیگه مستقیم میخوایم بریم. از سال 65 و 66 خصوصا 66 که مردم خسته شدن، خالی کردن پشت جبهه رو، یعنی دیگه اون کمک های آنچنانی که از تمام روستاها مرغ و تخم مرغ و گوشت رو نمیرم، از شهرها کنسرو و نون و اینا میرفت برای جبهه ها، دیگه نرفت. دیگه اونقدر داوطلب ها سر و کله نمیشکستن برای رفتن به جبهه. دولت احساس کرد که آقا باید جنگ رو تموم کنه، شعاراش عوض شد، اومد تا اونجایی که گفت جام زهر رو نوشیدم. خب این به خاطر پشت کردن مردم به قضیه بود دیگه، مگه نبود؟ چرا عوض شد سیاست های نظام؟ به خاطر که دید مردم رو دیگه پشت سر خودش نداره. شما تصور بکنید یک رأی‌گیری 13% نظام رو بیشتر وقیح میکنه، یا یه رأی‌گیری 70%، یا یه انتخاب 60%. به قدری هار میشه که همه تون رو پاره میکنه. و من تعجب میکنم از این که میگن کسایی که رأی ندادن بعدن حق اعتراض ندارن. آقا برعکس، کسایی که رأی دادن حق اعتراض ندادن. توی که میری به این حاکمیت رأی میدی، توی که معتقدی اگر پزشکیان بیاد گل و بلبل میشه، بعد اگه دلار شد بالای 100 تومن دیگه تو حق اعتراض نداری، گوش رفت بالای 1,000,000 تومان دیگه حق اعتراض نداری، دیگه کرایه خونت رو نتونستی بدی، پول پیشت مستهلک شد بری چادر بزنی تو حاشیه تهران، تو دیگه حق اعتراض نداری، چون تو رأی دادی به این نظام. تو گفتی شرایط بهتر میشه، با نظام هماهنگ شدی، رفتی تو بغل خامنه ای، و خب حالا این شرایطت شد، تو دیگه چه حق اعتراضی داری؟ ما که رأی ندادیم کماکان حق اعتراض رو داریم.
من راجع به پزشکیان صحبت دیگری دارم که میذارم تو نوبت بعدی. خب نکته جالبی. خب باشه، در خدمتون خواهیم بود. خب آقای کریمیان، قبل از اینکه در خدمتون باشیم، مطلبی رو آقای عالی پیام گفتند که چند روزی ذهن خودم رو هم مشغول کرده، مخصوصا صحبت‌های اخیر این خامنه‌ای ضحاک. از اون ور سالها پیش سخنی رو میگی که اگه کسی الان تو ایران بگیره زندانش میکنن. آقا اگر دولتی مثلا زیر 40% حمایت مردمی داشته باشه، اله بله فلان فاجعه است، رسوایی، چنان حرف میزنه که دیگه بیا خر بیا رو با قالی بار کن. حالا به زبان خودش اعتراف میکنه این آقا، این مردک، این جنایتکار، این کودک کش، این فاسد، هر چی که بگی کمشه واقعا، که بله آقا مردم رأی ندادن، شرکت نکردن، نه اینکه مخالف نظامن، بلکه اله و بله هست. بعد باز اشاره میکنه که رأی دادن به این نظام یعنی عمر نظام رو بالا میبره، قدرت نظام رو بالا میبره، محبوبیت نظام رو بالا میبره. عزیزان هموطنان، اگر وجدان و انسانیت دارید این نکته رو فراموش نکنید. رأی شما یعنی شما رو همراه میکنه با جنایتکار و خونخاری که تاریخ بشریت مشابهش شاید ندیده باشه. اگر ایمان داری به آخرت، ایمان داری به صداقت و عدالت، اگر طرفدار حسینی و علی هستی، اگر مثلا میگی من مسلمانم و طرفدار صحابه و اهل بیت و آخرت و عدالت و فلان هستم، اگر اعتقاد به آیات قرآن داری که آقا در برابر ستمگران تسلیم نشید، اعتقاد به سخنان پیامبرت داری که حتی اگر نصف کلمه ظالم رو حمایت بکنی، میدونی شرکت در انتخابات یعنی همراهی تو با این خامنه ضحاک هم در دنیا و هم آخرت هست. خدا بهت رحم بکنه. آیه کریمیان عزیز، صحبت من رو همین بحث خامنه‌ای برمیگرده. چند سخن در چند زوایا. البته روحانیت متاسفانه در ایران این آخوندها حیا ندارن، شرم ندارن، دروغ میگن، روز روشن دروغ میگن، یعنی جلوی چراغ و جلوی مهتاب و هرچی هم بگی اینا دروغ میگن. میخوام دیدگاه شما رو در مورد این صحبتهای متناقض خامنه‌ای و صحبتی که واقعا خوب اشاره کردید بفرمایید. اساسا آی کریمه اساسا ببینید این بحث روحانیت که مطرح میشه، به ویژه این خامنه ای و دار و دستش و این حوزه های مختلف که دارن میان وسط و فتوا صادر میکنن، دروغ بیش نیست. دوستی تعریف میکرد که یکی از این آیت الله ها رو دعوت کرده بودن که بره سخنرانی کنه یه جایی راجع به این که فرزند کمتر بهتر. این اشتباهی شروع کرد راجع به این که نمیدونم فلان حدیث اینو گفته، فلان جا اینو گفته، تا میتونید بچه دار بشید و فلان و فلان. تموم که شد گفت آقا خوب گفتم، آقا بعد خیلی خوب گفتی، ولی قرار بود که ما بگیم فرزند کمتر بهتر. آقا حالا کاری نداره، دوباره از اول دوباره شروع کرد 1,000,000 حدیث و آیه آوردن که آقا فرزند کمتر بهتر. ببینید اینها در این که واقعا شب رو روز معرفی میکنند، سیاه و سفید، سفید و سیاه، هیچ شکی نیست، تو این 45 سال کاملا مشخص شد. این که ما چرا باید الان این جریانات مختلف رو دارید نگاه میکنید، این برمیگرده به این که اجازه ندید. ببینید هیچ فرقی نمیکنه که من سنی باشم، شیعه باشم، ارمنی باشم، جهود باشم، نمیدونم حلیمی باشم، زرتشتی باشم، بادین باشم، بیدین باشم. عزیزم قربونتون برم، هموطنان عزیزم، اینها یک مصیبتن، اینها سرطان این ملت و این کشورن، هیچ چیز دیگه ای نمیشه گفت. اینها ویروسن، ویروس خطرناکی هستن که باید اینها رو به گورستان تاریخ سپرد و روی سنگ قبر اینها نوشت که در اینجا ویروس خطرناکی خفته است. ببینید بحث اینه که الان ما چه کار بکنیم. جناب احراری همه اینها کاملا درست. من پیشنهاد میکنم به عزیزانمون که به صورت فعالانه تلاش بکنن وقتی عرض میکنم برای تحریم این سیرک انتخاباتی، این نیست که آقا من شرکت نمی کنم تموم شد و رفت، نه، فعالانه اینو به عنوان یک وظیفه ملی انسانی در نظر بگیرید. این یک وظیفه است، یک وظیفه انسانی، اصلا از فضای ایران خارج شده، یک وظیفه انسانی. ببین خاورمیانه رو، جهان رو به نابودی میکشن این ویروس. فعالانه با
دوستان خود، با آشنایان خود، با هر کی که میتونید، در هر محبلی که هستید، در هر کجا که هستید، با هر گرایشی که دارید، گرایش سیاسی، توجه داشته باشید. این ویروس خطرناک، این مهلک برای تمامی مردم ایران. هیچ فرقی نمی کنه بادین بیدین، پولدار بی پول، فقیر، حالا هر چی که شما میخواید بگید، با سواد بی سواد، با فرهنگ بی فرهنگ، هیچ فرقی نمی کنه. این ویروس، ویروس کشنده و نابود کننده تمام مردم ایران و منطقه است. به صورت فعالانه باید کار کرد، به صورت فعالانه باید مردم رو آگاه کرد. اجازه نداد که این تبلیغات جانبی و حاشیه ساز، این نیروهایی که تونستن با هم منسجم بشن و این انتصابات، این سیرک دلقک ها رو در واقع چرخش رو پنچر کنن و بگن به جهانیان، بگن به خودشون و از همه مهمتر به نظام و رژیم و خامنه‌ای بگن بسه، یه تو رو نمیخوای، بری. این پیام، پیام مهمیه که باید به هم دیگه بدیم. دوستان خارج از کشور، هموطنان عزیزم، خواهش میکنم که در تمام حوزه ها شرکت کنید، در اونجا برید، انتها از لحاظ بسیار بد استفاده نکنید، نشون بدید که به اونهایی که دارن میرن مردم میشناسنشون. پس فردا خواهند دید این رژیم سقوط خواهد کرد، از اونها پرسش خواهد شد که در این جنایت هایی که انجام شده، در این اعدام ها، در این کشته ها، در این اسیر پاشی ها، در تمام این تجاوزات شما شریک بودید، انگوش به خون این جوانان و این بچه ها زدید، شما این رژیم بچه کش رو نگه داشت، باید پاسخگو باشید. این وظیفه ما جناب احراری، بله، در هر کجا که هستیم، در داخل و خارج، در خدمتون هستم. خیلی متشکرم. نکته مهمی رو اشاره کردید، واقعا این انگوش در خون زدن ها تا کی؟ من بر اساس باور دینی خودم میگم آقای کریمیان، شاید برای شما این باور شاید سنگین باشه، من فکر میکنم یعنی یک ذره، یک ذره اندازه اون چیزی که در کلام پروردگار میگه ذره‌تن کنار ستمگران بیستی و خوشحال باشی که داری به اینها حیات میدی، تنفس میدی، مطمئنا نجات آسان نیست. آیا علی پیام مطلبی رو گفتی، یکی از این آقایون که خودش استاد دانشگاه هم داره و فلان تعبیر کرده بود در مورد برخی از برنامه‌های ما که آقا این چه حرفیه که شما زدید که راننده اتوبوس علی خامنه‌ای، بعد مثلا ما میام شاگرد شوفر عوض میکنیم. نه آقا، داستان ما کشتیه، ما کاپیتان داریم، کاپیتان یک داریم، کاپیتان دو، کاپیتان یک این اجازه رو داده که کاپیتان دو رو خودمون انتخاب بکنیم درجه دو، و اون هست که کشتی رو در مسیر و مقصد خواهد برد، اون هست که کارمندای کشتی رو، ملوانا رو انتخاب میکنه، چه میکنه چه میکنه، و ما داریم از این آزادی استفاده میکنیم، از این فرصت استفاده میکنیم. اگر ما این کارو نکنیم فردا چی جواب ملت ایران بدیم؟ آیا این سکوت شما، این رأی ندادن شما تأثیری داشته اون حرف شما؟ خب در خدمت شما هستیم آقای علی پیام، بفرمایید. عرشبت آقای احراری، من یه مطلب 10 دقیقه میخوام بگم، وقت داریم؟ بله بفرمایید، شما همیشه پیشتون وقت داریم. اگر من وقت 10 دقیقه دارم، وقت منو بدید به اون خانومی که براتون کلیپشو فرستادم، فکر میکنم اسمشون خانوم پریسا ایرانی باشه، اون رو پخش کنید. آره شما وقت دارید، ولی من متاسفانه یک کوتاهی کردم، نتونستم بفرستم، نه رو سیستم خودم نه با شبکه هماهنگ کردم. ای کاش که شما بتونید صحبت‌های ایشون رو خلاصه بگید، حالا در فضای اجتماعی پخش میشه، شرمنده از این جهت. ببینید، آقای پزشکیان اومد با کمال افتخار تعریف کرد که من سال 57 اون موقعی که هنوز نه انقلاب فرهنگی شروع شده بود، نه دستور حجاب اجباری از سوی خمینی صادر شده بود، ما تو تبریز خودمون انقلاب فرهنگی کردیم. دستور دادم تمام بیمارستان‌ها خانم‌های بی‌حجاب رو راه ندن، بدون چادر راه ندن، و دانشکده‌های پزشکی هم همینطور دستور دادیم که با دانشجوها برخورد بشه. این خانم یکی از معذرت می‌خوام، یکی از دانشجویان اون موقع دانشکده پزشکی تبریز که خاطراتش رو تعریف میکنه، میگه که یه عده ای اومدن با چاقو، با زنجیر و با چماق توی دانشگاه افتادن به جون دخترانی که حجاب نداشتن،
که سال 57 اول 58 هنوز هیچ خبری از این صحبت ها نیست و میگفت سه تا دانشجو رو ربودند که مدت ها از این سه تا دانشجو هیچ خبری نبود. بعدن جنازه یکیشون تو شهر پیدا شد، چشمای اینو در آورده بودن قبل از اینکه بکشنش و خیلی چیزای وحشتناکی داره میگه. واقعا اصلا وحشتناک از اون شرایطی که آقای پزشکیان در بیمارستان ها و دانشگاه تبریز به وجود آورد. این یک شاهد زنده است، این یک شاهد عینیه. آقای پزشکیانی که میگه من جلوی گشت ارشاد میایستم، آقا تو سلول سلولت گشت ارشاده، تو اولین بنیانگذار گشت ارشادی، تو چجوری میخوای اون موقعی که هنوز رهبری وارد این گود نشده بود تو خودت گشت ارشاد بودی، حالا که رهبری هم بالا سرت، خودت هم گفتی ذوب در مقام ولایتی، گفتی ما فرامین رهبری برنامه کار ماست، مگه خودت نگفتی آقا کلیپات هست توی کانال ما گذاشتیم؟ الا ماشاءالله اینها دست به دست شد. آقای پزشکیان مگه نگفتی که هیچ چیزی عوض نخواهد شد؟ حالا چی داری میگی که من میخوام عوض کنم؟ چند جور حرف میزنید شما؟ چرا اینقدر تحمیق میکنید مردم رو؟ چرا اینقدر فکر میکنید مردم گاگولن؟ خب حالا یه عده میخوان گاگول باشن، خب باشن، آقا به ما چی کار دارید؟ ما نمیخوایم همراه شما باشیم. آقا بین ما و شما آقای پزشکیان دریایی از خون فاصله است، باید شنا کنیم تو خون جوونمون تا برسیم به شما. من تعجب میکنم این وسط خیلی ها امتحان بدی پس دادن. من یه دفعه گفتم الان وقت شمردن احمق ها نی، الان وقت شمردن خائن هاست. یک عده‌ای رو من میبینم که الان برای رای دادن دارن تبلیغ میکنن که سال 88 با من تو زندان اوین بودن. آخه دوست عزیز، تو به خاطر رأیی که دادی توی زندان بودی، تو شکنجه شدی، تو سرت کردن تو کاسه توالت در حد خفگی، تو مگه نامه ننوشتی به خامنه ای شکنجه هایی رو که به شما ها دادن؟ حالا تو اومدی برای رأی دادن داری تبلیغ میکنی؟ تو حالا اومدی داری میگی من میرم رأی میدم؟ من اونو باور کنم؟ اینو باور کنم؟ من نمیدونم. اگر نبودی تو زندان نبودی، اگه شکنجه نشده بودی، اگه اون بلاها رو سرت نیاورده بودن، اگه ناموستو جلو چشمت نیاورده بودن برای تجاوز، خب میگفتیم نمیدونی. آخه تویی که میدونی چرا؟ من نمیدونم چقدر این دنیا شیرینه، چقدر این وعده مقام شیرینه. من تو همون زندان با آقای میردمادی گفتم آقای میردمادی فرق من و شما که الان توی زندان توی چهار دیواری زیر سقف هستیم میدونی چیه؟ شاید تو بگی هر دوتا زندانی هستیم. نه، فرق من و شما اینه که تو همین الان یه حکم مدیر کلی، رئیس اداره، شهرداری، بخشداری، دهداری برات بنویسن، میری بیرون، مشکلت با نظام حله. دعوای شما اینه که چرا شما باشید ما نباشید. الان اصلاح طلبا فکر میکنن این استخونی که انداختن جلوشون گوشت بهشه، هیچی بهش نیست، استخون خالیه. وعده بی خود به خودتون ندین، دلتونم صابون نزنید. حالا خواهید دید. بوده آقای میردمالی، ما درد مردم داریم، شما درد مقام داریم. شما میگید چرا توی این بازی ما نیستیم؟ ما میگیم مردم کجای این قضیه؟ از استقلال، آزادی، جمهوری اسلامی، ما دنبال استقلال و آزادیشیم، شما چسبیدید به جمهوری اسلامی، ولش هم نمی کنید. این فرق من و توه. تو کتاب خاطرات زندانم هم نمیشه. الان هم آقایون همینه. من نمیدونم، فکر میکنن که چه اتفاقی خواهد افتاد. آقایون شهردار میشن، آقایون میرن فرماندار میشن، آقایون نمیدونم رانت بهشون میدن، وام میدن، ارز میدن، میرن صادرات واردات میکنن.
برید بکنید رو خونه جوان ها راه برید، بالاخره آینده هم هست. متاسفانه متاسفانه شاید بیاد همون داستان سینوه پزشک، داستان سینوه پزشک فرعون افتادم. بله چشم، در خدمتشون خواهم بود. یاد داستان سینوه پزشک فرعون افتادم، در اونجا ذکر میکنه که همتون دیدید اون فردی که فرعون باهاش چه کرد و صفحه مقدم بود. آیه کریمیان، به عنوان آخرین مطلبی که در خدمتون هستم، هفته گذشته ملت ایران از هر رنگ و نژاد و زبان و دین و آیین و گرایش سیاسی ثابت کردن کنار همان، همون گونه که در این انقلاب زن زندگی آزادی کنار هم بودن و مشت محکمی تو دهن این جنایتکاران و فرقه گرایان و ضحاکان زمان زدن و پیروزی باشکوهی بود. متاسفانه ما اگر امکانات داشتیم بعد جشن بزرگی رو میگرفتیم. پیشبینی های نشون میده که این تداوم همدلی در فردا هم تکرار خواهد شد قدرتمندتر و ما شادمانی و شکوه جدیدتری رو و پیروزی بزرگتری رو شاهد خواهیم بود. دیدگاه شما رو در این مورد دارم، اگه مطلبی هم دارید بفرمایید. بله حتما همینجور. خب من فقط یه اشاره کوتاهی بکنم به اون استاد دانشگاهی که به شما راجع به مثالی زده بود راجع به کشتی. عرض کنم که اگر ایشونو دیدید بله. خواهش میکنم که به ایشون بگید که این کشتی جمهوری اسلامی که این خمینی ملعون درست کرد و ملتی رو سوار این کشتی کرد با وعده های و خدعاهای بسیار، یک کشتی مقوایی هست که در اقیانوس بحران ها رهاش کردند و این ملت و این کشور رو مصیبت زده داره نابود میکنه. دیگه ناخداش هرچی میخواد باشه، اساسش خراب، اساسش. اما در رابطه با این پیروزی ملت، این پیروزی ملت تا کنون شیرین بوده، بسیار عالی بوده. زجه های خامنه ای رو شنیدیم، صدای لرزانش رو شنیدیم، ترسی وحشتناک بر واقعا در چهرش می دوید که 13% که جناب عالی پیام گفت قسمتی از اونه. امیدوار هستم که این ترفندهای این استمرار طلب ها، این آخرین ترکش های این نیروهای پنهان و اینهایی که در درون اپوزیسیون، در درون مردم خودشون رو همینجور که گفته شد به عنوان ناجی، به عنوان ملت، به عنوان انسان دوست معرفی کردند، نتونند اثر سوی بر اراده اونها وارد بکنند و مردم ایران با تمام فرق میکنه، عرض کردم، چه ثروتمند و چه فقیرش، چه نمیدونم تحصیل کرده چه بی تحصیلش، نمیدونم با خدا و بی خدا، همه ملت ایران در خطرن. با اراده محکم این تحریم، این سیرک واقعا انتصاباتی ریاست جمهوری خامنه ای رو واقعا با فعالانه با قدرت ادامه بدن، به دوستان و آشنایانشون، به هر کی که میتونن این پیغامو بدن که مشارکت در این انتخابات در واقع شراکت در نابودی، جنایت و مصیبت‌های مختلفی که این نسل و نسل‌های آینده خواهند کشید. امیدوارم در روز شنبه یا همون شب جمعه ما شاهد این باشیم که از همون 13% هم که گفته شد کمتر اومده باشند و بعد این نیروهایی که خودشون رو در این لباس انسان دوستی و عرض کنم خدمت شما حقوق بشری و غیره و غیره نمایش داده بودن، دستشون بازتر بشه و جلوی مردم اینها دیگه در واقع هماشون رنگی نداشته باشه. با امید پیروزی ملت بزرگ ایران و رسیدن به آزادی و برابری و دموکراسی در ایران عزیزمون. با امید این حتما در جشن بزرگ ملت ایران مجددا در خدمت شما گرامیان خواهیم بود. نکته‌ای که قابل تأمل هست، ما آماده میشیم برای جشنی بزرگتر، قدرتمندتر، باشکوه‌تر. آقای عالی پیام در خدمت شما هستیم. اون چه رو که گفتم از همدلی از ملت ایران دیدید و دیدیم همه با هم بی سابقه بود، از زاهدان تا کردستان، از تهران تا مشهد و از شمال تا جنوب ایران، همه با هم فدای همدیگه بودیم و هستیم برای یک سرزمین آزاد و آباد، قانونی که در اون دیگه تبعیض وجود نداشته باشه، ایرانی با ایرانی متفاوت نباشه. و این هفته گذشته پیروزی بزرگی به دست آورد ملت ایران، شکوه بزرگی بود. میخوام دیدگاهتون رو داشته باشیم در تداوم همین سوالی که از آقای کریمیان گفتم، به عنوان آخرین سوال مطلب شما رو هم داشته باشیم.
ببینید اولین بار بود که خامنه ای اقرار به شکست کرد. یعنی تو تمام انتصابای گذشته میومد میگفت ملت حماسه آفریدن، شما حضور داشتید در صحنه، آفرین آفرین باریکالله. این دفعه اومد گفت اینایی هم که رأی ندادن اینا مخالف نظام نیستن و این اعتراف به شکستشه. برای اولین بار بود که من یه همچین چیزی از خامنه‌ای میشیدم راجع به این کسایی که رأی ندادن. ایشون میگه اینایی که رأی ندادن مخالف آقا خیلی از اینایی هم که رأی دادن مخالف نظامتن، تو خبر نداری. تو سربازا اونایی که مجبور شدن، یکی از دوستان ما تو شهرستانه میگه آقای پیام تمام مغازهای شهر پر شده از عکسای جلیلی پشت شیشه مغازه ها. بعد سوپر محلمون من میدونستم که میدونم که از این رای بی رایه، اصلا پایین چی کار نداره خودشم. رفتم گفتم که اصلا آقا شما دیگه چرا؟ شما که گفتی رای نمیدیم این چه؟ گفت فکر میکنی اینو من با دل خودم زدم؟ وقتی سه تا آدم ریشو با اسلحه و بیسیم میان تو مغازت بدون اینکه ازت سوال کنن، بدون اینکه اجازه بگیرن، چسب و پوستر در میرن میچسبونن پشت شیشه، یه خداحافظی هم نمی کنن میرن، من میتونم جلوشون رو بگیرم؟ تمام شهر رو همینجوری پر کردن با زور اون چی که دارن. خب حالا شما تصور بکنید که آقای خامنه ای خودش هم میفهمه که شکست خورده در این انتخابات، این آماره 39% رو به ما میدن و آقا که دیگه راستشو میگن، میگن آقا 13% بوده. تازه این 13% در شرایطی است که اون 61,400,000 که گفتن واجدین شرایط رو درست گفته باشن، که من بعید میدونم اون رو درست گفته باشن، چون آمار 1400 59,000,000 بود، الان میگه 61,000,000. یعنی ما توی 3 سال 2,000,000 به جمعیت کشورمون اضافه شده تعداد واجدین شرایط. تخمین میزنه 64,000,000 باشه. اگر 64,000,000 باشه این 13%شون هم باز میاد پایین تر. ولی با این حال از اینکه ما تونستیم خامنه‌ای رو یا به قول شما ضحاک‌علی رو وادار به اعتراف به شکست بکنیم بسیار خوشحالیم. درود بر مردم قهرمان ایران. من هم سپاسگزارم هم از شما هم از آقای کریمیان. گفتم بعد آماده بشیم برای شرکت در جشن بزرگ پیروزی ملت ایران. اینجا از شما خداحافظی میکنم. اخیراً در شبکه‌های اجتماعی ویدیویی از مصاحبه پزشکیان دست به دست میشه که در مورد این حرف میزنه که در دانشگاه تبریز قبل از اینکه خمینی فرمان حمله سراسری به زنان را بده، پزشکیان و اطرافیانش انجمن اسلامی که درست کرده بودن حمله به زنان را شروع کردن، قبل از اینکه بحث انقلاب فرهنگی در سطح سراسری مطرح بشه انقلاب فرهنگیشون رو در دانشگاه تبریز شروع کردن، و قبل از اینکه برای ادارات دستوری یا بخشنامه‌ای بره که زنها چطوری باید وارد محیط کار بشن، ایشون در بیمارستانی که روبروی دانشگاه پزشکی دانشگاه تبریز بود اعلام کرده که زنها باید لباسشون پوشیده باشه، آستین بلند، شلوار و روسری داشته باشن، و این رو به عنوان افتخارات زندگی سیاسی خودش الان داره مطرح میکنه. من به عنوان کسی که هم دوره پزشکیان بودم، به عنوان کسی که دانشجوی پزشکی همون دانشگاه بودم و به عنوان کسی که اونور ایستاده بودم و اینها حمله به ما را شروع کردن، اینجا میخوام پاسخی به پزشکیان بدم. بله راست میگید شما، ما دیدیم که قبل از اینکه در سراسر ایران زنا برن تو خیابون و اعتراض کنن و خمینی فرمانش رو علنی بکنه، در دانشگاه تبریز به خاطر زمزمه هایی که وجود داشت و به خاطر اینکه همین اراذل اوباش اسلامی اونجا خودشون رو داشتن جمع میکردن، ما تظاهرات از همون اول سازمان میدادیم. ما تو خیابون های تبریز تظاهرات میذاشتیم علیه زمزمه های اینکه حجاب باید زنا رعایت بکنن، و
و ما همونجا دیدیم که اول پسرهای ریشو با لباسهای مخصوص مال اون دوره کمیته و نمیدونم پاسدارا و حزب اللهیا به زنا حمله میکردن و بعدا همین ریشوها با زنجیر و چاقو شروع کردن به حمله به زنا و در این حال بعد از مدتی همین مردای ریشو کلاشینکوف در دست گرفتند و در خیابونها دنبال زنایی میدویدند که حجاب را قبول نداشتند. من خودم کاملا یادم اوائل، بله شما راست میگی، سال 57 توی تظاهراتی بودیم و حمله کردید به ما و فرار کردیم، یک دختر جوان 16 ساله زمین خورد، من یادم برگشتم آفتاب خیلی تندی هم بود که کمک بکنم اون بلنشه، زیر اون نور شدید آفتاب برق چاقویی که دست یکی از شماها و شاید تو بودی که بالای سر ما ایستاده بودی رو دیدم و همون موقع دیدم که ما با یه جریانات و با افراد یا فالانش‌های کاملا انسانکشی طرف هستیم که فعلا دارن تهدید میکنن که با چاقو ما رو خواهند زد. در این حال من کاملا یادم، بله شما گفتی که در بیمارستان باید مقررات که شما و گروهت و باندی که دور برات جمع شده بودن رعایت بکنن، من کاملا یادم که یه بار از دانشکده پزشکی به طرف همون بیمارستان داشتم میرفتم، دو تا از همین حزب اللهی ها یا فالانج ها که اون موقع بهشون میگفتیم جلوی من رو گرفتن و میگفت که حجاب سرت کن و همونجا من شروع کردم به داد و بیداد و پاسخ دادن بهشون، برای اینکه تناسب قوا اون موقع کاملا اینطوری بود که چپ‌ها و معترضین قدرت رو داشتن در دانشگاه و من در کمال ناباوری دیدم از جیبش یه کلت در آورد و گفت که میزنم اگه حجاب رعایت نکنی. اون اولین حمله ها بود به زنها و تو داری الان اعلام میکنی، بله سازمان دهنده اول حمله به زنا و چاقو کشی و بعدنم اسلحه کشی شما بودی که الان داری مطرح میکنی. من همون موقع کاملا یادمه که یه کتی تنم بود و اینطوری کتم رو باز کردم گفتم اگه جرأت داری شلیک کن و همون موقع یک لحظه ای فکر کردم ممکنه واقعا بزنه، به خاطر اینکه داشتین شروع میکردین به کشتن زنایی که حجاب را رعایت نمیکردن و جزو افتخاراتته که قبل از اینکه بقیه جاها حمله به زنا و کشتن زنا شروع بشه تو در دانشگاه تبریز این رو سازمان دادی. دانشگاه تبریز در این حال داره میگه که انقلاب فرهنگی از اونجا شروع شد به خاطر اینکه چپ ها، به خاطر اینکه معترضین و منتقدین خیلی نفوذ داشتن، یعنی اراذل اوباشی که دور تو و افرادی مثل تو جمع شده بودن واقعا 10-15 نفر بیشتر نبودن. من یادمه که داری میگی انقلاب فرهنگی رو از اونجا شروع کردیم، حیات دانشگاه تبریز پر شد از کسایی که اصلا دانشجو نبودن، رفته بودید از جاهای مختلف کمیته ای ها و طرفدارای حکومت اسلامی و خمینی و بقیه رو جمع کرده بودید و آوردید حیات دانشگاه رو پر کردید از کسایی که اون موقع اتفاقا زنجیر و چاقو دستشون بود. این کاملا یادمه، برای اینکه توی دانشگاه بسیاری از دانشجوها گروه‌ها و سازمان‌های سیاسی برای خودشون اتاق داشتن، آزادی بیانی که اون موقع پیش اومده بود استفاده می‌کردن، اعلامیه می‌نوشتن، نظراتشون رو می‌گفتن. در حیاط دانشگاه تبریز صدها نفر می‌نشستیم با هم دیگه بحث می‌کردیم، بلندگو بود، یکی می‌رفت نظرش رو می‌داد، اون یکی می‌گفت چطوری میشه آینده رو ساخت و غیره و غیره. بعد شما از شهر تبریز اراذل اوباش اسلامی رو جمع کردید، با چاقو و قمه اومدید و تمام این اتاق‌ها رو به هم ریختید، تمام اعلامیه ها رو پخش و پلا کردید، پاره کردید، زیر پا گذاشتید و بعد رفسنجانی رو آوردید برای اینکه سخنرانی کنه و ساکت کنه بقیه رو، برای اینکه قدر قدرتی خودتون رو نشون بدید و اون موقع دیدید که به خاطر اعتراض ماها رفسنجانی مجبور شد عباش رو بزنه زیر بغلش فرار کنه و یه نعلینش در صحن دانشگاه تبریز به جا موند. این یه اتفاقی بود که همه ما همواره اون رو تعریف میکردیم و میخندیدیم. ولی میدونی چی باعث شد که دانشگاه تبریز ساکت بشه؟ جنایتی که سازمان دادی. راجع به اونم حرف بزن. 3 دانشجو رو دزدیدید همون موقع و بعد از 2-3 روز یکی از اونا که اسمش مسعود بود، دوست من، اتفاقی در خیابان در مقابل دادسرا جسد اون رو شناخت و ما روز بعدش رفتیم یکی از گورستان‌های شهر تبریز، مسعود رو دفن کردیم.
ولی مسعود رو نه فقط زیر شکنجه کشته بودید، بلکه چشماش رو از صدقه در آورده بودید. بله، تو پیشروی جریان اسلامی بودی، چون تو جلوتر از خمینی بودی. قبل از اینکه حرفاشو بزنه، قبل از اینکه بقیه رو همه رو سازمان بده، تو در دانشگاه تبریز شروع کردی به چشم در آوردن، برای اینکه بتونی حکومتتون رو تثبیت کنی، برای اینکه بتونی حجاب رو سن زنا تحمیل کنی، برای اینکه بتونی قدر قدرتی کنی و دانشگاه تبریز رو از وجود مخالفین، از وجود زنای معترض اون موقع کسایی که حجاب رو هیچ وقت قبول نکردن پاک کنی. بله، تو پرونده تو در این حال همین هم هست که سالهای بعد رفقای بعدیتون اون رو اجرا کردن که توی دانشگاه از طبقه بالا چند تا دختر رو پرتاب کردین پایین. بعدن هم دیدیم تو دانشگاه تبریز این رو تکرار کردن. الان که 45 سال گذشته و همه مردمی که قبلا توهم داشتن، یا مردمی که یه دوره گفتید که بیاید به خاتمی رای بدید بهتر از اون یکیه، بیاید به روحانی رای بدید بهتر از اون یکیه، الان هم دارن همین بازی رو سر تو در میارن که بیاید به پزشکیان رای بدید بهتر از اون یکیه. همه این کارا را کردید، مردم دیگه کاملا فهمیدن و دیدن با یک مشت آدمکش تروریست حرفه‌ای، با یک مشت که توی دستشون قرآن و تو دست دیگرشون اسلحه و چاقو و تجاوز و غیره هست روبرو هستن. به این معنا فقر و فلاکت و بدبختی که همه شما سر مردم ایران الان تحمیل کردید باعث شده که همه از شما متنفرن به جز یه عده مزدورهای خودتون، و به خاطر همین حتی 13% هم بهتون رأی ندادن. اینو همتون میدونید و برای همین آب در لانه مورچگان اومده، بین خودتون هم الان دعواست. ولی جمعه هفته آینده به نظر من باید یه سیلی محکم از طرف همه مردم ایران، محکمتر از این هفته، به گوش شما، رهبرتون و بقیه زده بشه. فراخوان من یک بار دیگه به همه مردم آزاده ایران این هست که اولا دست همه شما درد نکنه، صداتون رو دنیا شنید که دارید اعلام میکنید جمهوری اسلامی باید بره، از این طریق هم دارید اعلام میکنید. قبلا تو اعتراضات میلیونی، تظاهرات، جنبش زن زندگی آزادی، همه این رو اعلام کردید. و الان هفته آینده فکر میکنم 100%، یعنی فکر میکنم که در هفته آینده باید کاری بکنیم که پایین 10% بهشون رأی بدن. و در خارج از کشور فراخوان من به همه سازمان ها، احزاب، جریاناتی که تظاهرات گذاشتن این است که اولا دست همه شما درد نکنه، ثانیا ما از آزادی بیانی که تو این کشورها هست استفاده میکنیم، در مقابل سفارتخونه ها و کنسولگری های جمهوری اسلامی تجمع میکنیم، شعار میدیم، و هر کس هفته آینده بره رأی بده با هر توجیهی، در حقیقت داره از همین چشم درآوردان ها، در از همین تجاوز ها، از کشتن نیکاها ها و مهساها دفاع میکنه. و به همین دلیل به نظر من باید همه اونا را بی آبرو کرد، کسانی که میرن و یک بار دیگه به جمهوری نکبت اسلامی رأی میدن. مردم ایران خواهان سرنگونی حکومت اسلامی هستند و پزشکیان یکی از چهره های مهم این حکومت است که از روز اول که اومده سر کار این بلاها رو سر مردم در آورده و الان شرم نمی کنه که بره جلوی دوربین بشینه و بگه که من قبل از اینکه خمینی فرمان بده حمله کردم به زنا، اسلحه گذاشتم تو جیب طرف که جلوی کسی رو بگیره که میخواد بره بیمارستان کار کنه، و میگه اگه حجاب نداشته باشی شلیک میکنم به سینت. بله، اون آدم من بودم. و در این حال حمله بکنه به دانشجوهای معترض و بکشه و چشم در بیاره برای اینکه بتونه حکومت نکبت اسلامی رو در اونجا تثبیت بکنه. یک بار دیگه به همه شما عزیزان در ایران و در سراسر دنیا میگم که اولا این ویدیو رو پخش کنید، و ثانیا روز جمعه آینده تو دهنی محکم به دهن پزشکیان و بقیهشون و در این حال خامنه‌ای باید زده بشه که ببینن مردم ایران خواهان سرنگونی این حکومت هستن.